به نظر من سفر کردن حق همه است. در واقع همه حق دارن چیزهای جدید و نو رو تجربه کنن و از این تجربیات لذت ببرن. اما یک سری موانع همیشه وجود داره، چیزهایی مثل پول، وقت کم یا ترس از تنهایی سفر کردن. تو این سری از ویدیوها من میخوام تجربیات خودم رو از برخورد و رفع این موانع با شما در میون بذارم و تو این ویدیو رفتیم سراغ سفر به اصفهان. سلام، من هادی فرجامم، کارشناس گردشگری و تو این ویدیو میخوایم 5 مرحله سفر رو با هم دیگه بررسی کنیم. مرحله اول رفتن به اصفهانه. اینکه حمل و نقل بین شهری چجوریه و شما با چه وسیله‌ای میتونید از تهران یا شهرهای دیگه برید به اصفهان و اونا رو با هم دیگه مقایسه میکنید. 2. اقامت داشتن در اصفهان. اینکه من رفتم 3 تا هاستلی که به نظر خودم خوب بوده تو اصفهان رو دیدم و با هم دیگه بررسیشون کردم و در آخر به شما میگم بهتره که تو کدوم اقامت کنید. 3. هزینه خورد و خوراک تو اصفهان. این که اگه بخواید غذاهای محلی اصفهان رو بخورید، رستوران‌های خوبش برید و یا غذاهای خیابونی رو بخورید، چقدر تقریبا هزینه داره. 4. هزینه‌های مکان‌های تاریخی و گشتن تو اصفهان چقدره. این که اگه بخوایم جاذبه‌های گردشگری و همشون رو بریم تقریبا چقدر در میاد. و 5. حمل و نقل درون شهری اصفهان رو با هم دیگه بررسی می‌کنیم که مترو و اتوبوس چجوریه و هزینه تاکسی اینترنتی چقدر مقرون به صرف است تو اصفهان و توی چه مواردی بهتر از کدوم یکی استفاده کنیم. و در آخر من این نکته بهتون میگم که سفرتون میتونه ارزونتر و راحتتر بکنه و مخصوصا اگه گردشگر خارجی هستید نکات آخر ویدیو رو از دست ندید تا بتونید سفر خوبی به اصفهان داشته باشید. و اینجا لازمه که یک مسئله مهمی هم مطرح کنم، اینکه تورم تو ایران خیلی بالاست و من الان میتونم به شما بگم که اگه تمامی نکات این ویدیو رعایت کنید میتونید یک سفر 2 روزه با بودجه 2-3 میلیون تومان به اصفهان داشته باشید. اما همین ممکنه آخر سال بشه 5-6 میلیون تومان. پس من سعی میکنم به جای اینکه بهتون ماهی بدم، ماهیگیری یادتون بدم تا هر زمانی بتونید یک سفر مقرون به صرفه و با کیفیت به اصفهان داشته باشید. و این ویدیو مخصوص سفرهای تنهایی ساخته شده ولی به درد 2-3 نفره سفر کردن هم میخوره. برای رسیدن به اصفهان گزینه‌های مختلفی وجود داره که بهترین گزینه برای این سفری که ما داریم برنامه‌ریزی می‌کنیم اتوبوسه که در آخر مفصل بهش می‌پردازیم. ولی بذارید اول بریم مرور سریع داشته باشیم بقیه گزینه‌ها رو. گزینه اول هواپیماست که از 2 تومن شروع میشه قیمت بلیط‌ها و تقریباً 1 ساعت مدت پروازه، ولی به خاطر هزینه‌اش اصلا اینجا مورد بحث ما نیست. گزینه بعدی ماشین شخصیه که به نظرم اگه تنهایید به خستگی راه نمیارزه. اما اگه چند نفرید به نظرم که بهترین گزینه‌اش. چرا؟ چون هم سر را بهتون خوش میگذره، همین که مقرون به صرفه است. هزینه‌های سفرتون یعنی بنزین و عوارضی راه و حالا گشتن تو اصفهان و پول پارکینگ و این ور اون ور دادن حدودا میشه 400-500 تومان که خب خیلی خوبه. گزینه بعدی که باز توش ماشین هست گرفتن تاکسی بین شهری دربسته. توی سایت‌های این بازارگاه اگه برید بین قیمت 2,500 تا 4 تومن ماشین دربست با راننده اجاره میدن بهتون. ماشین سمند سورن 2,500 و تویوتا کمری و سوناتا 4 تومن که میاد در خونتون سوارتون میکنه و توی اصفهان دم در اقامتگاهتون پیاده‌تون میکنه. اگه 3 نفر باشید ممکنه باز بیارزه. درست قیمتش بالاست ولی خب یه سری خوبی‌های خودشو داره دیگه، هم راحته هم زودتر میرسین. اما خب نباید پول اولویتتون باشه، باید بیشتر راحتی اولویتتون باشه. اما یه گزینه دیگه داریم، گرفتن تاکسی اینترنتی از در خونتون به اصفهان. منظور همون اسنپ و تپسی. اگر در خونتون بزنید
تا مقصد و من این کار کردم از تهران و شد 1,500. قیمتش مقرون به صرف است اگه 3 نفر باشید باز. اما خب یه سری ریسکا داره، شبیه این که ممکن اصلا گیرتون نیاد، یعنی بزنید اون شروع کنه به چرخیدن ولی 2 ساعت 3 ساعت بگذره و کسی قبول نکنه که شما رو ببره. ریسک بعدی اینه که ممکنه راننده یا ماشینی که گیرتون میاد خوب نباشه، راننده بد بره، بد رانندگی کنه، یا ماشین صدا بده، یا صندلیاش راحت نباشه و در کل سر راه اذیت بشید. اما اگه این ریسکا رو قبول میکنید و 3 نفرید، گزینه خوبیه، بهش فکر کنید. گزینه بعدی قطاره. خیلی گزینه خوبیه ولی بلیتش گیرتون نمیاد. چرا اینو میگم؟ چون که اصفهان سر راه مسیر اصلی راهن ایران نیست. به خاطر همین هر روز فقط یه دونه قطار از تهران به اصفهان میره و بالعکس. ساعت 1 شب حرکت میکنه، 9 صبح میرسه و خب این خوبه، میتونید سر راه بخوابید. اما به خاطر این کم بودن قطارها احتمال خیلی زیاد بلیت گیرتون نمیاد. چجوری ممکنه گیرتون بیاد؟ بدونید میخواین مثلا 1 ماه دیگه فلان روز برید اصفهان، توی سایت منتظر باشید تا سایت باز شد بلیتو بگیرید. خیلی کار سختیه و بازم مثلا اینجوریه که تا چند دقیقه ممکن کل بلیطا فروخته بشه. به خاطر همین خیلی بهش فکر نکنید. اگه گیرتون اومد بگیرید ولی بذاریدش کنار، گزینه جالبی نیست. بریم سراغ گزینه اصلی و پیشنهاد من به شما برای سفر به اصفهان، یعنی اتوبوس. بعد برای اتوبوس به چند تا چیز مختلف توجه کنیم. اولین نکته اینه که اتوبوس‌ها کلاً 2 مدلن. یه مدل 4 ردیفه، یعنی 2 ردیف صندلی، راهرو و 2 ردیف دیگه صندلی که همون بنزای قدیمیان که اکثرا باهاش خاطره داریم و زیاد راحت نیستن. اینا بلیتشون از تهران به اصفهان الان 200 تومنه و صندلیاشون خیلی نمیره عقب، تخت خوابشون نیستن اصلا و خب 6 ساعت نشستن روشون یکم راحت نیست، اذیت کننده است، ولی خب قیمتاشون خوبه. مدل دوم اتوبوس‌های VIP ان که اونا 2 ردیف صندلی، راهرو و یه تک ردیف صندلی در سمت چپ. اینا خیلی حالا راحت ترن ولی خودشون چند مدلن، 26 صندلیه، 28 صندلیه و 30 صندلیه. باید دقت کنید که هرچی تعداد صندلی‌ها کمتر باشه اتوبوس راحت تریه. پیشنهاد من اینه که شما اتوبوس مان از شرکت رویال سفر ایرانیان رو بگیرید، از پایانه بیحقی حرکت میکنه. اگه اون نشد اتوبوس اسکانیا مارال بگیرید که اونا هم حالا 26 یا 28 تا صندلی‌ان و شرکت همسفر هم داره. پس شرکت همسفر رویال سفر ایرانیان شد، اتوبوس‌های مان و اسکانیای مارال که این 2 تا جفتشون تو پایانه بیحقی هن. کلا تهران 3 تا پایانه اصلی داره که میشه پایانه جنوب، پایانه غرب یا هم آزادی، یا پایانه بیحقی که میشه میدون آرژانتین. و این 2 تا که گفتم، این 2 تا شرکت همسفر رویال سفر ایرانیان جفتشون تو پایانه بیحقی هن. یه نکته دیگه که لازم بهش توجه کنید زمان سفره. تقریبا هر نیم ساعت یا 1 ساعت یه اتوبوس از سمت تهران حرکت میکنه به سمت اصفهان، ولی باز به شما بستگی داره که کدوم رو رزرو کنید. مثلا من خودم خیلی تو شب راحت نیستم حرکت کنم، بعضیا خیلی راحت میتونن بخوابن تو اتوبوس و ساعت 12 شب اتوبوس رو رزرو میکنن و تا برسم میشه ساعت 6 و 7 صبح و تو اتوبوس میخوابم، ولی من خودم اصلا بدنم کوفته میشه و راحت نیستم، اون روزو کلا از دست میدم. من خودم ساعت 6 و 7 بلیطمو میگیرم تا برسم شده ساعت 1. ساعت 1 همون زمانی که اقامتگاه کلید به شما تحویل میده و من میرم باروبندیلمو میذارم تو اقامتگاه و حالا از اون نصف روزم کامل استفاده میکنم. هم شب خوب خوابیدم، راه خیلی خسته نمیشم، باروبندیلمو گذاشتم و به نظرم خب این ایدئال ترین زمان سفره. یه نکته هم که خوبه بدونید اینه که تهران به اصفهان تقریبا 6 ساعت میان اتوبوس‌ها و 2 ساعت و نیم بعد حرکت و در اواسط راه اتوبوس‌ها یه جایی به نام ستاره مارال وای میستن و اونجا هم سرویس بهداشتی هست، هم رستوران، هم کافی شاپ و هم سوپرمارکت و بهتره که نگران اینجور چیزا نباشید. اصفهان هتل خوب زیاد داره، از شبی 1-2 تومن تا شبی 10-20 تومن که با سرچ ساده میتونید پیداشون کنید، ولی تو این ویدیو مورد بحث ما نیستن، بلکه ما رفتیم سراغ هاستل ها. اگه نمیدونید هاستل چیه، هاستل به جایی میگن که به شما اتاق اشتراکی یا تخت خواب اجاره میده و مخصوص کسایی که تنها سفر میکنن و میخوان سفرشون کم خرج بشه. در واقع همون خوابگاهه.
یه اتاقه که توش تختای 2 طبقه هست و شما میتونید یک کدوم از اون تختا رو اجاره کنید و به همراهش بهتون یک کمد هم میدن که وسایلتون رو بذارید. اما سرویس بهداشتی، حمام و آشپزخونه به صورت اشتراکی باید با بقیه افراد اون هاستل ازشون استفاده کنید. هاستل‌ها خیلی به در کسایی میخوره که اجتماعی هن و آدمایی که خیلی اجتماعی نباشن ممکنه اذیت بشن حالا با افراد دیگه توی اتاق باشن، اما اگه اجتماعی هستید خیلی بهتون خوش میگذره، با آدمای جدید آشنا میشید و طبق تجربیات من خارجی‌ها خیلی بیشتر از هاستل استفاده میکنن و مخصوصا توی اصفهان میتونه این ور اون ورتون از ملیت‌های مختلف باشه، یعنی تو اتاقتون میتونه اسپانیایی باشه، چینی باشه، آلمانی باشه و خب کلا لذت بخشه با آدمای جدید معاشرت کردن. طبق بررسی‌های من اصفهان کلا 4-5 تا هاستل داره که به نظر من 3 تاشون خوب بودن. چرا میگم؟ چون این 3 تا تو مرکز شهر هم به جاذبه‌های گردشگری و مخصوصا میدون نقش جهان خیلی نزدیکن و پیاده میشه به اونجا رفت. یه هاستل خوب دیگه ای هست به نام رگرا که من تعریفشو زیاد شنیدم، اما چون بود از مرکز شهر خودم نرفتم ولی لازم دونستم که اسمشو بیارم. حالا بریم سراغ اون 3 تا هاستلی که من رفتم و قرار با هم دیگه بررسیشون کنیم و با هم دیگه مقایسهشون کنیم. اقامتگاه اول ماه بیبی، قیمتش برای ایرانی ها 550 تومن و برای خارجی ها شبی $11. اتاقاش به نظرم خوب بود، دلباز بودن، محیطش رو دوست داشتم، یخچال داشت داخل اتاق و اینکه میز بزرگ داشت و نسبت به هاستل‌های دیگه اتاقش بزرگتر و دلبازتر بود. از نظر تمیزی هم نمره خوبی بهش میدم و اینکه خب سرویس بهداشتی ها هم خیلی تمیز و خوب بودن. صبحونه به من سوسیس تخم مرغ دادن و محیطش هم خیلی دلانگیز بود، ولی خب دیدم روزایی که شلوغ‌تر باشه صبحونه سلف سرویس میچینن. محیط عمومیش وقتی که من رفتم در حال بازسازی بود و خب خیلی جالب نبود، اما عکسش که دیدم که برای شما هم میذارم وقتی که حالت عادی باشه خیلی قشنگه، خیلی حس و حال خوبی داره، یه حوض وسط حیاط داره و حس خونه قدیمی بهتون میده و در آخر نزدیکیش به جاذبه ها هم خوب بود. تقریبا 1:20 راه بود تا میدون نقش جهان و خب جاذبه ها گردشگری اکثر اونجان دیگه. نکته مثبتی که بخوام نسبت به هاستل‌های دیگه بگم این که خیلی حس خونه قدیمی به آدم میداد. یه خونه 50-60 ساله‌ای بود تقریبا که بازسازیش کرده بودن، حوض داشت وسطش، رنگ دیوارهای اتاق سبز بود و کلا حس و حال خوبی بهت میداد. مخصوصا غذاخوریش من خیلی خوشم اومده بود ازش، دوست داشتم اونجا بشینم و مثلا بیرون نیام ازش، اونقدر که اون حس و حال خوب بود. نکته منفی هم اول اینکه آشپزخونه نداشت، نمیتونید تو خود هاستل غذا درست کنید و دوم که سرویس بهداشتی ایرانی نداشت. این برای خود من نکته منفی نیست ولی خب ممکنه برای شما باشه. و دیگه اینکه نسبت به 2 تا هاستل دیگه هم که قرار معرفی کنم یکم از جاذبه‌های گردشگری دورتره و در کل من به ماه بیبی امتیاز 7 از 10 میدم و پیشنهادم به کسایی که محیط براشون مهمه، میخوان یه حس نوستالژی ایرانی قدیمی خوب از محیط بگیرن، پیشنهادم اینه که برن این هاستل. هاستل دوم هاستل هریتیجه. برای ایرانی‌ها شبی 500 تومن و برای خارجی‌ها شبی $7. راجع به اتاقاش، اتاقای نسبتاً کوچیکی داره و فقط شما فضای تختتون رو دارید، اما خود فضای تخت خوبه، پورت‌های مختلف داره، جالباسی، کمد و چراغ خواب. راجع به تمیزیش هم من خیلی به نظرم تمیز نبود. در واقع تمیز هستا ولی انقدر همه چی استفاده شده یه حس فرسودگی بهت میده که به نظرم خیلی جالب نیست. راجع به نزدیکیش به مکانهای تاریخی، به میدون نقش جهان خیلی نزدیکه، 10 دقیقه راهه و خب جاذبه های دیگه هم تقریبا همین بود. راجع به صبحونه‌ش هم خب صبحونه خوب و معمولی داشت، یه صبحونه سل سرویس، کره و مربا و پنیر و نون و چای و بیسکویت و پرتقال و اینجور چیزا. و راجع محیط عمومیش هم که مهمترین نکته این هاستله، خیلی محیط عمومی خوبی داره، انگار وارد یک کافه مدرن میشین
وسط حیاط یه جزیره هست که همیشه توش چای دمه، قهوه هست، نبات و قند و همه چی هست. هر موقع بخواید حتی 3 صبح هم برید میتونید ازش استفاده کنید. نکته مثبت این هاستل اینه که همین فضا عمومیه که گفتیم خیلی فوق العاده است و چون که توی جهان معروفه، اکثر گردشگرای خارجی که میخوان بیان ایران میرن اینجا اقامت میکنن و خب همیشه یک سری آدم جدید داخل حیاتش هست و شما میتونید برید باهاشون تعامل کنید. اگه آدم اجتماعی باشید اینجا براتون خیلی مناسبه و کلا به نظر میرسه که هاستلدارای حرفه‌ای‌تری هستن و تجربه زیادی در هاستلداری دارن و همه چی استاندارد خوبی داره، مثل همون پورت USB که بالای تخت هست یا سشوار و اتویی که همیشه در دسترسه. راجع به نکات منفیش هم خب اتاقا کوچیکه، فقط شما فضای تختتون رو دارید و خب راجع به فرسودگی هم بهتون گفتم همه چی انگار خیلی زیاد استفاده شده و حس تمیزی بهتون نمیده. مثلا در دستشویی‌ها قفل نداره، من پارسال رفتم نداشت، هنوزم نداره و خب این یه حسی بهت میده که انگار خیلی رسیدگی نمی‌کنم به اینجا و خب این نکته هم اضافه کنم که دستشویی ایرانی هم اینجا نداره. در کل من بهشون نمره 6 از 10 میدم. این نمره‌هایی که کم کم بخاطر حالا فرسودگی و در دستشویی اینجور چیزاست و پیشنهادم اینجا به کساییه که میخوان با آدمای جدید تعامل داشته باشن، آدم‌ها از ملیت‌های مختلف رو ببینن و باهاشون صحبت کنن، چون فضای عمومیش فوق‌العاده است. هاستل سوم هاستل چیلاست. قیمتش برای ایرانی‌ها بین شبی 550 تا 650 متغیر، حتی شاید بالاتر هم بره. برای خارجی هم همینطور 7-8 دلار به بالاست. راجع به اتاقاش کلا اتاقای خوبی داره، نه زیاد کوچیکه نه بزرگه، همه چی تمیز و بجاست. راجع به تمیزی هم من کثیفی ندیدم، همه چی تمیز بود، مخصوصا دستشویی‌هاش خیلی تمیز بود. و راجع به محیط عمومیش هم یکم کوچیکه ولی گرم و صمیمیه، تا حد زیادی حس خونه رو بهتون میده. و راجع به صبحونه هم صبحونه معمولی سل سرویس داشت، پنیر و کره و مرباها و نون و تخم مرغ هم بود اگه خودتون خواستید درست کنید. و مهمترین نکته این اقامتگاه که همون نزدیکی به جاذبه هاست، خیلی نزدیک بود، چسبیده به نقش جهان و کلا 2 دقیقه راهه. راجع به نکات مثبت هم این اقامتگاه همه چیش به اندازه و درسته، همه چی خوبه و گرم و صمیمیه و مهمترین نکتهش هم این که خیلی نزدیکه به نقش جهان، همونطور که گفتم به حدی نزدیکه که شما از اتاق خواب میتونید گنبد مسجد چاق رو ببینید، نه در دور دست بلکه جلو روتونه و 2 دقیقه راه تا نقش جهان. ورودی میدونه، یعنی از اتاق رفتن میدونه نه گفتم تابلو چیده اقامتگاه چیده. و نکته مثبت دیگه این که هم دستشویی ایرانی هم دستشویی فرنگی و جفتش هم تمیزه، میتونید انتخاب کنید. میتونید انتخاب کنید که از کدوم دستشویی استفاده کنید. و اینکه خب آشپزخونه اشتراکی و کافه هم داره. نکات منفیش هم من چیز خاصی ندیدم، شاید همین کوچیک بودن فضا به نظر بعضیا منفی بیاد ولی به نظر من اوکی بود و در کل نمره 8 از 10 بهش میدم. و خودم اگه دفعه بعد بخوام برم اصفهان، با اینکه ممکن از 2 تا هاستل دیگه یکم گرونتر باشه، خودم اینجا رو انتخاب میکنم، چون معیار اصلی برای من همون نزدیکی به جاذبه است و اینکه هر موقع دلم خواست حتی نصف شب بتونم برم نقش جهان. برای رزرو اقامتگاه هم میتونید اسمشون رو سرچ کنید تو اینترنت و ببینید که کدوم سایت ارزون تر میده. من خودم از جاواما رزرو کردم ولی شما باز تحقیق کنید، شاید یک سایتی ارزون تر بهتون بازه زمانی. خب بیاین اول راجع به خوراکی‌های مخصوص اصفهان صحبت کنیم که وقتی میرید اصفهان بهتر که امتحانشون کنید، در واقع غذاهای محلی اونجا و برای اصفهانیان. یه نکته‌ای که هست، غذاها و خوراکی‌های اصفهانی یا مردم عاشقش میشن یا ازش متنفر میشن. واقعا من تا حال ندیدم کسی حد وسط داشته باشه بگه ای بدم نیومد مثلا سس بودم 50-50 بودم. اولیش غذای اصلی اصفهانیاست که بهش میگن بریون. یه ترکیبی از گوشت و دنبه است. غذا چربیه، خیلی غذا چربیه و خب من خودم دوستش نداشتم.
جای خوبی نخوردم راستش. به شما پیشنهاد میدم برید بریونی اعظم. خیلی تعریف ازش زیاد شنیدم و همه میگن برید اونجا بخورید. من خودم اونجا نخوردم و جایی که خوردم خوب نبوده، انقدر چرب بوده که حالت هوا گرفتم بعدش. ولی اما یه دسری دارم به نام خورشت ماست. من عاشق اینم، محبوب ترین دسر من تو کل دنیاست. ترکیبی از زعفرون، ماست چکیده، گوشت گردن، گردو و زرشک. من جدا عاشق همه اینا دیگه. وقتی با هم ترکیب میشه اصلا فوق العاده است. خورشت ماست فروشی تو سطح شهر هست، یعنی اینجوری نیستش که جاهای خاص بفروشن. اصلا تو شهر که تردد کنید زده خورشت ماست میتونید برید بخرید. کیلویی و گرمی هم میفروشنش، اما من خودم میرم رستوران شهرزاد میخورم، اونجا به نظرم خوشمزه است. بازم تاکید کنم خیلی آدمایی رو دیدم که ازش متنفر بودن و اینجوری بودن که این چیه، ولی من خیلی دوست دارم. راجع به خوراکی معروف اصفهانی هم دوغ و گوشتفیله. خیلی ترکیب جالبیه و خیلی دوست دارم اول به ذهن کی رسیده. اما یه طعم شیرین و ترشیه که وقتی گوشتفیله رو اول میذاری تو دهنتون و اون دوغ میاد روش، تو دهنت توی اتفاق عجیبی میفته. شیرینی و ترشی با هم ترکیب میشن و جالبه. امتحانش کنید. باز میگم آدمای خیلی زیادی دوستش ندارن، ولی امتحانش کنید، به امتحانش به نظرم میارزه. و نکتهش اینه که حتما دقت کنید دوغش ترش باشه. میگم تو سطح شهر اینا رو میفروشن، مثلا زدن دوغ و گوشتفیل فروشی، یا رستوران ها و کافه های حالا سنتی تر برید تو منوشون هست، ولی به نظر حتما بپرسید که دوغش ترش باشه، چون ملس و شیرین باشه اصلا اون طعم در نمیاد. و راجب خورد و خوراک تو این سفر ارزون قیمتی که داریم برنامه‌ریزی می‌کنیم، به نظرم کلا 2 تا رویکرد وجود داره. یکی این که فقط خودتون سیر نگه دارید تا بتونید جاذبه‌های بیشتری رو ببینید و حالا از پا نیفتید. 2 اینکه به غذا خوردن شبیه یه عمل گردشگری نگاه کنید، یه تجربه نگاه کنید. یعنی برید رستوران‌های خوب همین چیزایی که گفتم رو بخورید و لذت ببرید. من خودم ترکیب این 2 تا رو استفاده میکنم تو سفر. یعنی این شکلیه که حالا هر چند روز که قراره یه جا مسافر باشم، یه وعده‌مو میذارم برای رستوران‌های خوب، غذای خوب، امتحان کردن غذاهای محلی، و یه وعده‌مو فقط خودمو سیر نگه میدارم که بتونم به گشت و گذارم برسم. منظورم چیه؟ مثلا غذاهای بین راهی میخورم، یه کاسه آش لب خیابون فروختن، یه ساندویچی دیدم، خوراکی حتی یه جوری فقط خودمو سیر نگه میدارم که بتونم به جاذبه‌های مختلف برسم. خیلی غذا خوردم وقتمو نگیره. ولی خودم میگم اینجوری که یه وعده برم یه رستوران خوب، غذا محلی یا هر چیزی دیگه میخوام بخورم و یه وعده آش و ساندویچ و خوراکی، تقریبا روزی حالا 600 الی 700 تومان خرج خورد و خوراکم میشه. اصفهان یه سری جاذبه معروف داره که همه کسایی که میرن اصفهان بعد یه بار حداقل اینجاها رو برن. شبیه مسجد شیخ لطف‌الله، مسجد شاه، عالیقاپو، کلیسای وانگ و مسجد جامع اصفهان. ورودی اینا 20,000 تومان برای ایرانی‌ها و $2.5 برای خارجی‌هاست که اگه 10 تاشم برید میشه 200,000 تومان. هزینه چشمگیری نداره. به غیر از این اصفهان یه سری جاذبه رایگان هم داره که اونا هم خیلی لذت بخش تجربهشون. جاهایی مثل خود میدون نقش جهان، پیاده‌گردی توی محله جلفا، گذر عباسی، پل خواجو، 33 پل که اینا رو هم میتونید به طور رایگان تجربهش کنید. اصفهان به جز این مکان‌های اصلی که گفتیم پر از ناشناخته هاست. من یک ویدیو راجع به 10 مکان و تجربه ناشناخته تو اصفهان ساختم که بهتون پیشنهاد میدم اگه میخواید برید اصفهان حتما ببینیدش، چون خیلی کسی این مکان‌ها رو نمیشناسه و بهتون معرفی نمیکنه. پس برید ببینید، به اونجاها برید و ازشون لذت ببرید.
برای رفت آمد داخل شهر خود اصفهان هم پیشنهاد من بیشتر پیاده روی و تاکسی اینترنتیه، یعنی همون تپسی و اسنپ. مترو اتوبوس هست ولی به درد گردشگر نمیخورن، بلکه بیشتر برای خود شهروندان اصفهانی درست شدن. بریم سراغ تاکسی های اینترنتی. قیمت تپسی و اسنپ توی اصفهان فوق العاده است. توی تهران من حدودا مسیرهای یکم بلند و 200 تا 300 تومان پول میدم، ولی توی اصفهان بلندترین مسیرها نهایت میشد 70,000 تومان. مسیرهای معمولی تر 30-40 هزار تومان و یک دفعه یه مسیر نسبتا بلند و از این ور رود به اون ور رود رفتم 21,000 تومان. و خب برای جاذبه هایی که یکم دورتره و حول محور نقش جهان نیست میارزه که اسنپ و تپسی استفاده کنید و روزی 2-3 بار هم که استفاده کنید میشه 150,000 تومان میانگی. راجع پیاده روی هم چون اصفهان شهر مسطحیه، پیاده روی توش خیلی میچسبه. از اون طرف چون شهر زیبایی هم هست، وقتی پیاده روی میکنید هی نکته ها و معماری های قشنگ و زیبا میبینید. بیشتر جاذبه ها هم که دور میدون نقش جهانه و به هم دیگه نزدیکن و با 5 دقیقه 10 دقیقه پیاده روی میتونید از یک جاذبه برید به جاذبه دیگه و کلا اون سمتا ماشین هم نمیره. من خودم حدودا روزی 12 کیلومتر تو اصفهان پیاده روی میکردم و به خاطر نکته‌هایی که گفتم خستگی هم حس نمی‌کردم. و تو این شهر زیبا پیاده روی کنید و لذت ببرید. خب بریم سراغ یه سری نکته‌ها که از تجربیات سفرهای خودم به دست آوردم و سفرهای من خیلی راحت‌تر کرده و میخوام با شما به اشتراک بذارم. خیلی به هم ربطی هم نداره. اولی زمان سفر به اصفهانه. شهریور، مهر، اسفند و فروردین فوق‌العاده است. اما اکثر مردم ایران فروردین و شهریور مسافرت میکنن و همه جا شلوغه. اصلا این تایم خوب سفر تو ایرانه، هر استانی تو ایران. پس پیشنهاد من مهر و اسفنده و اردیبهشت اصفهان هم زیباست ولی کم کم دیگه رو به گرما میره. تابستونش که خیلی گرمه، شدید گرمه، اذیت میشید. زمستونش هم شباش خیلی سرده و هوا آلوده است. بریم سراغ نکته بعدی. کفش خوب تمام ماجراست. به نظرم راحت ترین کفشی که دارید رو بپوشید. خیلی به فکر زیبایی نباشید و اینکه مثلا حالا قراره اونجا عکس بگیرید یا هر چی، و هر جا بین زیبایی و راحتی گیر کردید برای سفر، به نظر من راحتی رو انتخاب کنید. همونجور که تو ویدیو گفتم اصفهان یه شهر خیلی مناسب پیاده رویه و شما قراره از کلی جاذبه پیاده برید به اون یکی و اگه کفشتون اذیتتون کنه سفر کوفتتون میشه. خیلی راحت بگم. پیشنهادم به عزیزان خارجی که میخوام بیان اصفهان یا ایران اینه که وقتی رسیدید حتما سیم کارت ایرانی تهیه کنید. ایرانسل یا همراه اول فرقی نداره و حتما اپ‌های تپسی و اسنپ رو بریزید. همون اوبر و یا تاکسی اینترنتی تو ایرانه و قیمتاش نسبت به تاکسی دربستی خیلی به صرفه تره. نکته بعدی این که هر جایی خواستید برید حتما امتیازات گوگل مپش رو چک کنید. چه اقامتگاه باشه، چه رستوران، یا اینکه بخواین اولویت بندی کنید که اول کدوم جاذبه ها رو برید. و بعد میخوام راجع به ساک سفر و کوله صحبت کنم. من همیشه با خودم 2 تا کوله میبرم. یه کوله بزرگتر که وسایل غیر مهم رو توش میذارم شبیه لباسام و یه کوله کوچیکتر که پول و شناسنامه و حالا اگه پاسپورت باشه وسایل الکترونیکی و چیزا ارزشمند میذارم تو اون کوله کوچیکتره و این کوله کوچیکتر همیشه همراهمه. یعنی تو اقامتگاه هم نمیذارمش. هر جا خواستم میبرم. چون حتی تو اتوبوس که نشستم یا تو هواپیما وقتی کوله بزرگمو تحویل باربری میدم اون کوله کوچیکه رو همراه خودم میبرم. این کوله کوچیکه کلا به کارتون میاد دیگه. بیرون هم که هستید حالا آبی خریدید، وسیله‌ای، هر چیزی میذارید داخلش و دستتون نمیگیرید. چیز دیگه‌ای که میخوام راجبش حرف بزنم پاور بانکه. زندگی من خیلی راحت کرده. نکته‌ای که هست و اکثر نمیدونن اینه که اپ عکس و فیلم خیلی باتری میخوره. اینجوری بهتون بگم که 10 دقیقه فیلم برداری اندازه 1 ساعت سوشال مدیا گردی باتری گوشیتون رو خالی میکنه و ما تو سفر خیلی عکس و فیلم میگیریم و اینکه همش بخوایم دنبال پریز برق باشیم خیلی رو مخه. و خب تو این مدل سفرهای من و شما هم تا اینجوری که صبح از اقامتگاه میزنید بیرون و تا شب نمیرید و میخوایم برید بگردید.
و میگم اون شارژر با خودتون بردن و دنبال پریز بودن خیلی بده. بهتون پیشنهاد میدم حتما یه پاور بانک بگیرید و تو اون کوله همراهتون بذارید که خیلی همه چیزو راحت تر میکنه. چیز دیگه ای که میخوام بگم راجع به رزرو بلیت قطاره. همونجوری که تو ویدیو گفتم قطار احتمال زیاد گیرتون نمیاد، ولی اگه میخوای گیرتون بیاد بین 15 تا 17 ماه قبل بلیط ها پیش فروش میشه برای ماه بعدی. اکثرا هم 9 صبح این اتفاق میفته، ولی تاریخ دقیقشو بعد مثلا 10 اون ماه سرچ کنید ببینید کی بلیط ها قراره باز بشه و توی سایت باشید تا باز شد بگیرید. اگه بلیط قطار گیرتون بیاد میگم خیلی خوبه و سفر خیلی براتون بهتر راحت تر میشه. چیز دیگه ای که میخوام بهتون بگم اینه که تو سفر سعی کنید گشنه نمونید. اکثر ما اینجوریم که وقتی داریم میچرخیم مثلا حواسمون به گشنگیمون نی و یه جا میریم، 2 جا میریم، 3 جا میریم، حس گشنگی داریم و میگه وایسا میرم نهار میخورم دیگه. اما خب چون تو سفر داریم خیلی فعالیت میکنیم شروع میکنیم سردرد کردن، زودتر خسته میشیم وقتی گشنمونه و این باعث میشه که خیلی بهمون خوش نگذره و فقط انگار قراره یه سری چیزا رو تیک بزنیم، یه سری جاها رو بریم و خیلی دیگه فکر خودمون نیستیم. من میخوام بگم که به خودتون توجه کنید. کاری که من میکنم اینه که با خودم آجیل میبرم میذارم تو جیبم، حس گشنگی کردم یه کیکی این آجیلا رو میخورم، یا دارم تو خیابون که راه میرم میوه فروشی که دیدم میرم ازش یه دونه موز میگیرم. این موزه خیلی جوابه، جدی خیلی منو نجات داده. هم انرژی بهت میده، هم سیرت میکنه، هم سرپا نگرد میداره، هم خوردنش راحته و برای اینجور وقتا که فقط میخواین یه چیزی بخورین و ادامه بدین تا برسین حالا به مقصد و رستوران خیلی جوابه. و آب خوردن هم فراموشتون نشه. بطری آب همراهتون باشه. اگه نبود آب معدنی بخرید. البته توصیه نمیکنم که آب معدنی پلاستیکی بخرید. بطری آب خیلی خوبه، ولی به هر نحوی است خیلی تشنه نمونید تو این سفرها، بخاطر اینکه قرار خیلی پیاده روی کنید، قرار خیلی فعالیت کنید و این گشنگیه متوجه نمیشید اولش، ولی شب که برسید اقامتگاه میبینید مثلا چندین برابر چیزی که باید خسته اید یا سرتون درد میکنه، فشارتون افتاده، قندتون افتاده و سفر بهتون خوش نمیگذره. و نکته آخری که خیلی دوست دارم بهتون بگم که یکم شبیه نصیحت انگار، اینه که تو سفر از تجربه کردن نترسید. اگه کوچه پس کوچه‌ای دیدید به نظرتون خوشگل بود برید داخل. اگه آدمای جدیدی دیدید که دوست داشتید باشون معاشرت کنید برید جلو. نمیدونم هر چیزی دیدید، مثلا دوچرخه دیدید و دلتون خواست سوار شید برید اجاره کنید. من مثلا اسکوتر برقی دیدم رفتم امتحانش کردم، رفتم تئاتر تو اصفهان. این تجربه کردنه به نظرم اصلا کل سفر همینه دیگه، جای جدید دیدن، تجربه سفر کسب کردن. و اگه توی شهر خودتون یکم این چیزا رو سخت میگیرید به نظرم تو سفر امتحانش کنید، یکم شل کنید و این چیزهای جدید رو تجربه کنید که چندین برابر میکنه لذت سفر براتون. خب جمع‌بندی، اگه بخوام راجع به وعده‌ای که اول ویدیو بهتون دادم، یعنی سفر ارزون قیمت، بخوایم کف قیمت‌ها رو در نظر بگیریم، یعنی یه بلیط رفت و برگشت برای اتوبوس، اون اتوبوس 220 تومانی رو بگیرید، یه شب اقامت 500,000 تومانی، تا اینجا میشه 900 تومن. بگیم 20 تا جاذبه گردشگری هم برید، روزی 10 تا، داریم خونه پرش در نظر میگیریم، ما نمیرید، میشه 200 تومن. تا اینجا 1,900,000. حالا پول اسنپ و تپسی داخل شهریتون هم بگیریم 200 تومن، 1,300,000. 700 تومن هم میذاریم برای خورد و خوراک و غذا. من خودم اینجوری نمیرم سفر، ولی اگه تنها مسئله‌تون پوله و دوست دارید این سفر تجربه کنید برید، چرا که نه. واقعا اون سفر 2 روزه هم قرار خیلی بهتون خوش بگذره. سفری که خود من رفتم اصفهان، این سفرم 3 شب و 4 روز بود، بدون حالا سوغاتی‌ها و خریدایی که برای خودم کردم اونا رو در نظر نگیریم میشه 6 میلیون تومان روزی، 1,500,000. با اتوبوس VIP رفتم، اون 350 تومانیه، پنجشنبه 6 صبح حرکت کردم، 12 رسیدم. هر شب توی اقامتگاه توی هاستل خوابیدم که 3 تاشو برای شما امتحان کنم
هر روز یه وعده غذای خوب خوردم و تقریبا تمام جاذبه های اصفهان رو رفتم. یه ولاگ ازش درست کردم از این سفر خودم که به اصفهان داشتم که لینکش الان اینجاست، میتونید بزنید روش برید ببینید که سفر من چه جوری بوده. در آخر نذارید چیزی مانع سفر کردنتون بشه. من همه مدلش رو بهتون توضیح دادم، از کم تا زیاد. دیگه بستگی به بودجه خودتون و زمانتون بچینید و برید. اصفهان خیلی شهر قشنگیه، حتما برید و تجربه کنید. برام هم کامنت بذارید و بگید که این مدل ویدیوها رو دوست داشتید یا نه. راجع به شهرهای دیگه هم میتونم بسازم. حالا شما بهم بگید که راجع به کدوم شهر. و اینکه در آخر لایک و سابسکرایب یادتون نره و خدا نگهدار.